خب بنابراین با توجه به LULC که ما داریم برای هر پیکسل میزان ران آف حساب میشه که از اون میزان بارندگی طراحی که برای سیلاب ما در نظر گرفتیم چه میزانش ران آف خواهد شد و چه میزان ران آف نخواهد شد. خب بعد از اینکه محاسبات انجام بشه با داشتن شیپ فایل اینفرااستراکچر ها ما میتونیم میزان در واقع سیلابی که کاربری اراضیمون ازش ممانعت کرده حساب بکنیم. با توجه به اون میزان سیلابی که قرار بوده رخ بده حالا رخ نمیده و اینکه این چه متر مربع در واقع از زیر ساخت و ساختمان‌های ما رو میتونسته شامل شه، میتونیم این خدمات اکوسیستم رو ارزش گذاری بکنیم. بنابراین هرچه میزان نگهداشت آب در یک لندسکیپ بیشتر باشه اون لندسکیپ عملکرد بهتری در مقابله با سیلاب داره و بنابراین میتیگیشنش بهتر هست، یعنی خدمات اکوسیستمی که ممانعت میکنه از سیلاب. حالا میتونه منظرتون اندازه همین لندسکیپ باشه، میتونه قسمتی از این باشه. این الان حوزه آبریز ما هست، پس بذارید تا من اینو خاموش کنم. این حوزه آبریز رو مطالعه میکنیم که این میزانش در واقع پوشش اینفرااستراکچر ها و ساختمان ها هست. خب پس محاسبه میکنیم که در این لندسکیپ چه میزان در واقع آب ریتنشن شده و چه میزان فلودینگ شده. اون میزانی که فلودینگ شده چه میزانش اینفرااستراکچر داخلش بوده و ساختمان، که اون میشه در واقع با استفاده از محاسباتی که میکنیم معیاری برای ارزش گذاری خدمات اکوسیستم. پس این نرم افزار سیلاب شهری به این روش کار